سلام دوستان عزیز، به قسمت هشتم آموزش فارکس خوش اومدید. البته دیروز و امروز به علت اینکه شنبه و یک شنبه بوده الان تعطیل هست بازارهای جهانی و ما فعلا نمیتونیم روی خرید و فروش ها صحبت بکنیم. انشاءالله آموزش اونها رو فردا ادامه خواهیم داد و ما امروز در ارتباط با تحلیل تکنیکال در فارکس با شما صحبت میکنم. خب مهمترین بخش تحلیل تکنیکال بخش نمودارها و اندیکاتورهای تحلیل تکنیکال هستن که خب ما قبلا در آموزش بورس بسیاری از این نمودارها و عرض کنم خدمت تو اندیکاتورها رو با همدیگه بررسی کردیم. در حال فرقی نداره، همینجا هم عرض کنم خدمتتون که یکیه، یعنی تمام اون تحلیل ها دقیقا همون تحلیل ها هستش و اگه شما یاد بگیرید با اون اندیکاتورها چجوری کار کنید میتونید برنامه ریزی و پیشبینی خیلی خوبی برای فارکس هم داشته باشید. البته همیشه بدونید تحلیل تکنیکال هم تا 70% میتونه جواب بده، ولی خب اگر که درست عمل بکنید انشاءالله که نتایج را خواهید گرفت. البته در فارکس غیر از تحلیل تکنیکال بحث خبر هم خیلی مهمه. حالا مثلا ما توی بحث بورس و بحث سهام تحلیل بنیادی داریم در برابر تحلیل تکنیکال، البته خب خبر هم هست اونجا، ولی خب خبرهای بورس معمولا منجر می شود به تحلیل بنیادی. یعنی مثلا یه خبری اومده افزایش تولید یه شرکت، افزایش سود یه شرکت، خب این تأثیرگذار روی بحث بنیادی بیشتر دیگه، حالا برخی خبرهای هیجانی هم هستن. ولی خب اینجا به غیر تحلیل تکنیکال ما یه بحث خبرم داریم، مثلا همین بحث اخبار انتخابات آمریکا که تو همین چند روز میبینیم که چقدر تأثیر گذاشته روی ارزش ارزهای مختلف جهان در برابر دلار. و خب در برابر دلار دیگه با هم دیروز بررسی کردیم تو برنامه قبلی قسمت هفتم بررسی کردیم که چه اتفاقاتی افتاد که اونا حتما ببینید و برنامه. ولی برای اینکه ما بتونیم اندیکاتورها را وارد بکنیم و باشون کار بکنیم، شما خیلی کار راحتیه، میتونید اینجا بیاین در قسمت اینزرت و قسمت‌های مختلفی که اینزرت داره را با همدیگه نگاه میکنیم. یک قسمتش هست این قسمت اولی که اندیکاتورز خودش نوشته، اندیکاتورز رو شما وارد میشید. این قسمت آخر که نوشته کاستوم، شما تمام اون اندیکاتورهایی که ما اونجا داشتیم را میتونید اینجا ببینید. حالا مثلا RSI میخواین استفاده کنید، از RSI استفاده کنید، MACD میخواین استفاده کنید، MACD استفاده بکنید، ایچیموکو میخواین تحلیل کنید، ایچیموکو میذارید، ارسوام خدمتتون که آرون میخواین بذارید، هر کدوم اینها رو میخواین بگذارید. این زیگزاگ هم همون حالت هر چتی را به شما نشون میده که شما اینا را وقتی که اوکی بکنید ببینید الان خیلی قشنگ حرکت زیگزاگیه، سهم ها بهمون نشون میده که به چه صورت هستش و دیگه اینجا میگذارید. کار راحتیه دیگه، میایید تو قسمت اینزرت اندیکاتورز رو میزنید، تو قسمت کاستوم میاد. فقط یه تنظیمات داره، فرضاً اگه شما ایچیموکو رو انتخاب کردید، شما الان اینجا ایچیموکو رو انتخاب میکنید، ببینید اینا ابر ایچیموکو، بعد میایم روش دو تا کلیک میکنیم، این هم کاری که اونجا انجام میدادیم. و یا اینکه میتونید بیان تو پروپرتیزش یه دونه راست کلیک روش میکنین، پروپرتیز رو میزنید میاد، البته رو خودش بایستی انتخاب شده باشه، الان این انتخاب نیست. بگذارید من به ما بگه الان انتخاب شد دیگه، دو تا کلیک سری روی قسمتش بکنی، وقتی جا به جا میگیره، همینجا هم الان اگه اینو میگرفت و راست کلیک میکنیم پروپرتیزش میتونست بیا. به اینجا رو کالرز میایین و اینجا رنگ ها رو تغییر میدین. فقط یک نکته این که اینجا رنگ آبی یا قرمز برعکس اون بحث آبی یا قرمز رهاورد هستش و بعد تفاوتش اینجا این هست با اون که خب خودتون متوجه میشید، یعنی خیلی چیز سختی نیست، شما فقط بایستی اینجا بیاید و یکم زخیم بکنید ببینید روی چی موقع اگه خواستین کار کنید
یکم ضخیم میکنید، الان مشخص شد. الان مشخص شد و دیگه حالا قشنگ میتونید تشخیص بدین که حالا اون جایی که حتی الان تایم فریم دقیقه‌ایه، اگه تایم فریم روزانه من بذارم شاید بهتر بتونید ببینید و دیگه بحثه ایچی مکن. دور اندیکاتورز رو میذارید، کاستوم رو میزنید، فرض کنید الان RSI، اینم بحث RSI. حالا مکدی میخواییم بذارید، مجدده اینزرت رو میزنید، ارسام خدمت و اندیکاتورز رو میزنید، کاستوم رو میذارید و مکدی. این رو هم میتونید تیک بکنید، اینم الان مکدی. یه روزانه تایم فریمش هم اینجا تغییر میدید و هر تایم فریمی دقیقا اون نمودار رو 4 ساعته بهتون نشون میده، دقیقه نشون میده و میتونید به راحتی ببینید. حالا دیگه اینها چی هستند و چی جوری باهاشون کار میکنیم و اینا، شاید حالا برخی از دوستان جدید فقط دارن آموزش فارکس رو میبینن. من راجع به این اندیکاتورها قبلا توی کانال توضیح دادیم رو بحث تحلیل تکنیکال، البته خب برای بورس بوده و خب فرق نمیکنه دیگه. بحث تحلیل تکنیکال مووینگ اوریج رو گفتیم، مرسوم خدمتتون RSI گفتیم، مکدی رو گفتیم، آرانا گفتیم، ایچیموکو رو گفتیم، ارسوام خدمتتون خیلی چیزهای مختلف ها گفتیم، حتی بسیاری از موارد دیگه مثل کندل ها چه شکلی اینها در برابر همدیگه قرار میگیرن، پایین میان، بالا میرن. ببینید الان راست کلیک میکنم رو خود ایچیموکو، دقیقاً واسه این کار انجام بشه دیلیت ایچیموکو، اینو میذارمش که اصلا بعدش دارم دیگه صفحه من. روی کندل ها، ترتیب کندل ها، حالا بحث کندل شناسی اینجا یه مقداری کاربرد داره توی فارکس که خب بایستی اینا رو هم یه مقداری حالا بیشتر بهش بپردازیم توی آموزش هامون. ولی در نهایت بیس کار یکیه دوستان، بیس هیچ فرقی نمی کنه و شما با همون مدارهایی که اون طرف کار میکردید اینجا هم کار میکنید، یعنی به راحتی شما از نمودار مثلا RSI کجاها ببینید، هر جایی که این اومده پایین سر RSI، اینم بعدش یه حرکتی داشته، یعنی الان این زودتر اومد. بعد اینجا میتونید که چارت ها بزنید، این گرید ها بزنید که دقیقا هم جاهاش به شما نشون میده. ببینید RSI اینجا اومده پایین، یعنی اینجا گفته آقا میاد پایین، توی یه دونه کندل بعدی اومده پایین. یعنی اگر که شما میتونستید از RSI تشخیص بدید که خب اینجا میشد از روی مکدی RSI به نظر من تشخیص داده بشه، اینجا سریع بعد فروش را میزدید، یعنی یه دونه فروش باز میکردید که این اتفاق براتون بیفته و بلافاصله این چقدر میتونستید روی این قضیه سود داشته باشید. تا اینجا که ببینید دوباره RSI سرش اومده بالا از روی مکدی، حالا تو تایم فریم روی کندل بعدیش مشخص شده که میره بالا، یعنی اینجا مکدی هم مشخص کرده. خب اینجا خرید میزدید یا اون فروشه رو اینجا با هم میفروختید، اینجا با خرید رو میزدید که باز ببینین درست بوده و اومده بالا. پس بنابراین روی اندیکاتورها بایستی مسلط باشید، کار بکنید، هر چقدر بیشتر بحث تکنیکال بلد باشید، اندیکاتورهای بیشتری بتونید باز بکنید و استفاده های بیشتری ببرید، خب راحت تر هستید. البته خب معمولا با دو تا سه تا اندیکاتور میشه تشخیص داد. یه سری اندیکاتورها رو ما میتونیم روند کلی حرکت رو روشون ببینیم، مثل مثلا اندیکاتورهایی مثل آرون که روند کلی مثلا الان صعودیه یا نزولیه. با اینم هرچی میزنیم یه بار دیگه من آرون رو برای شما بیارم، آروم باید روش بزنیم که قشن بیاد بالا. چون من موس ندارم، این موس داشتیم جوری با اون دکمه وسط سریع میرفتیم بالا الانه و این مشکل همون برطرف شده. آرون رو هم که باز بکنید اینجا خیلی قشنگ به شما نشون میده که فرضاً الانه پوند در برابر دلار یه حرکت صعودی داره. تایم فریم روزانه مثلا میذاریم، مثلا آرون رو بس رو تایم فریم های روزانه دید که کلیت حرکت رو ببینیم.
وقتی مثلا حرکت کلیت سعودیه، حالا ما تو باز کردن خرید خیلی مشکل نداریم. اگه مثلا اومدیم یه خریدی باز کردیم یه دونه و بعد از یه مدتی خب به جای اینکه بره بالا دیمه زر اومد پایین، خیلی نگران نیستیم. ولی برعکسش وقتی حرکت کلی سعودیه و بعدا ما اومدیم یه دونه فروش باز کردیم، خب کلی میدونیم که این میره بالا. حالا دیگه بعد اصلا نگران بشیم، یعنی حد ضررمون رو حتما فعال کنیم که اگه از یه حدی اومد بالاتر سریعا اونو بفروشیمش. مثل چی؟ مثلا اینجا ببینید، اینجا چه اتفاق افتاده؟ ما یه دونه فروش باز کردیم، خب تا رسید اینجا دیدیم داره سعودی میشه، سریع بس نگران باشیم اینو بفروشیمش. حالا فرض کنیم ما فروشه رو اومده بودیم اینجا باز کرده بودیم، مثلا به جای اینکه این قسمت باز کنیم یه فروش اینجا باز کرده، خب این منطقی نبود دیگه، به خاطر این تا دیدیم داره میره بالا واسه از ضرر فعال می‌کنیم می‌فروختیم. ولی اگه مثلا ما خرید رو اینجا باز کرده بودیم، خرید رو اینجا باز کرده بودیم، چون روند کلی حرکت الان به سمت بالا هستش، حالا اینجا یه ذره اومد پایین جای نگرانی نداره، ببین دوباره میاد بالا. ولی خب پس یه جایی باستی ما از روی چون برخ از دوستان پرسن شما مثلا تایم فریمات رو روزانه انتخاب میکنی، دقیقه انتخاب میکنی، ساعتی انتخاب میکنی، چی رو انتخاب میکنی؟ دوستان ما با ترکیب اینا باید کار کنیم، یعنی الان توی بحث فارکس بحث این است که شما کدوم یکی از اینها را باستی انتخاب بکنی، شما باستی مجموع از اینها رو با هم ببینی، روند کلی روند کلی نماد الان چی هستش توی حرکت، خب سعودیه یا نزولیه، این مهمه. بعد ساعتیش رو ببینی، الان مثلا تو این ساعت قراره که صعود بکنه یا مثلا ده قراره بیاد پایین. الان به نظر من این اگه ادامه پیدا میکرد تو یک ساعت آینده شاید یا در همین حد میموند یا یه حدی همین مد پایین، چون مثلا بایستی از نمودارها متوجه بشید. این دیگه به تجربه شما برمیگرده توی این قضایا. خب یه چند تا از سوالات شما عزیزان رو هم جواب بدم. خب عرض کنم خدمتتون که در ویدیوی آموزش چهارم ما چند تا از کامنت های شما عزیزان رو جواب بدیم. آقای حسن گفتن که چرا صندوق هایی مثل سرمایه گذاری در ایران برای فایکس تشکیل نمیدید؟ حالا انشاءالله شاید در آینده کار را انجام دادیم. آقای صدری بی صبرانه منتظر ویدیوهای بعدی هستیم، خیلی متشکر آقای صدری. عرض کنم آقای ابوالفضل گفتن که حرف کسایی که ریسک پذیری ندارن توجه نکنید. خب در حال ما آموزشمون رو داریم میدیم آقای ابوالفضل، در حال ریسک پذیری هم یه بخشی از کاره. البته من بارها هم گفتم در فارکس خیلی باید بیشتر از بورس شما مراقب باشید، چون که اینجا خیلی شرایط فرق میکنه. آقای فراز گفتن شما اطلاع دارین بعد دوستانی که خارج از کشورن مالیات چجوری محاسبه میشه؟ دوستانی که خارج کشور هستن آقای فراز معمولا مالیات بر اون درآمدشون رو بایستی پرداخت بکنن، که خودتون بایستی محاسبه بکنید، حالا بستگی به شرایط قوانین اون کشور فکر میکنم که فرق بکنه. یعنی شما وقتی میخواییم پول را انتقال بدیم به بانکتون، خب مشخص میشه که چقدر کار کردید دیگه. اینا بایستی حالا با شرطی کشور خودتون تطبیق بدید و بپرسید. من نمیدونم در کشور مختلف چی جوری هستش. ایشون گفتن که تاپ چنج فیلتره مشکلی پیش نمیاد با فیلتر شکم وارد شیم. خب میگم برای من که فیلتر نیست، البته یکی از دوستانم نوشته بود و خب شاید هم ایشون درست گفته باشه. حالا بذارید بریم روی اون یکی که فیلتر، حتی الان فیلتر شکن فعاله، من با بترنت الان وصل شدم کلن فعاله روی کامپیوتر. عرض کنم خدمتتون که ما دو تا آدرس احتمالا داریم توی تاپ چنج، که گویا یکیش مای تاپ چنج هستش و مای تاپ چنج اصلا فیلتر نیست. اینا مد نظر داشته باشین. در یکی از کامنت ها خوندم خودم، الان کامنتش نمیدونم تو کدوم ویدیو نوشته بودن، که دوستان اینو گفته بودن، بعد ببینیم که به چه صورتی هستش. عرض کنم ایشون دوست داریم شما در موفقیت ماست. همچنین ایشون آخرین مرحله ایجاد اکانت وقتی گزینه آی اگری را تیک بزنم دگمه نکست فعال نمیشه، همچنین گزینه اکانت تایپ
فعال نیست. حالا نمیدونم شو منظورشون از این قضیه این که اومدن یه اوپن اکانت اینجا زدن، یه دونه نکست میزنید اینجا، بعد اکانت دمو رو انتخاب میکنید و فعالش را باید انجام بدید. فکر نمی کنم مشکل خاصی داشته باشه. حالا چه قسمتی بوده را نمیدونیم. حالا خیلی متشکرم از دوستانی که اینجا تشکر کردند و دیگه ما نمیتونیم همه اینها را ببینیم. عرض کنم خدمتتون که شون پرسیدن که آیا اندیکاتورهای شما در فارکس همونایی هستن که در بورس استفاده میکنید؟ خب بله دیگه، اندیکاتورها یکی هستن. در حال شما اینجا هم بایستی یه مقداری تفاوت را احساس بکنید از اون نظری که حرکتهای اینها حرکتهای متفاوتی خود نمادها میکنن. اندیکاتورها یکسانن، ربطی به اندیکاتورها دوستان نداره. قسمتی که ما در فارکس متفاوت هستش برامون اینجا هستش که ببینید در بورس ما 5% بیشتر نمیتونیم در روز بالا پایین بریم. نه قیمت ما یا 5% صعودی میشه یا 5% نزولی میشه. اینجا ما حد و مرز نداریم. یهویی مثلا میتونه 20% بیاد پایین، 30% بیاد پایین، 20% بره بالا. و خب این حرکت ها هستش که یه ذره باستی مدیریت بکنید و اون بحث حد ضرر تعیین کردن و حد سود تعیین کردن و اینا بیشتر به خاطر این موضوع هستش که شما بتونید یه مدیریتی روی این قسمت ها داشته باشید. اگر اندیکاتورها که یک یه جور هستن، ولی خب این که ما میگیم دمو کار بکنید یه مدت، فقط به خاطر این هستش که شما با این مسائل آشنا بشید. حالا چند تا حساب داریم. ایشون من گفتن آقا مثلا حسابای مختلف کدومش استاندارد بزنیم، نمیدونم حسابای دیگر رو بزنیم. ببینید شرایط این حساب‌ها رو دوستان توی خود آلپاری توضیح داده، یعنی چون به فارسی هم هست شما راحت بتونید برید بخونید که مثلا شرایط این اینجوریه، شرایط اونجوریه. ما فعلا چون اینجا بحث ما آموزشیه فقط از استاندارد داریم استفاده میکنیم، شما فعلا از استاندارد استفاده کن. حالا تا یه مدتی اگه شما واقعا به سوددهی رسیدید و مطمئن شدید که میتونید کار بکنید و کار کردید واقعی، اونجا هم تونستی سود بگیرید، بعدا کم کم خودتون بیاین تست کنید. حالا ببینید که مثلا با کدوم یکی این شرایط بهتر میتونید کار بکنید. چون اینجا تست هستش فعلا همون دمو همون حالت استاندارد رو میاد جلو، ولی بعدا شما وقتی که نتیجه گرفتید دیگه برید بقیه مثلا بگید آقا حساب نانو چی جوریه، حالا اون رو هم بالاخره شرایط حساب فرق میکنه. مثلا حسابای بانکی خودمون الان ببینید، شما توی بانک مثلا حساب جاری دارید، حساب کوتاه مدت دارید یا حساب پسنداز دارید، هر کدوم اینا به یه دردی میخوره دیگه، یعنی برای یه کاری ساخته شده و یه استفاده ای داره. حالا شاید مثلا من بگم نه من از دست چک خوشم نمیاد، الان دوست ندارم مثلا با حساب جاری کار کنم، ولی خب یه حساب کوتاه مدت باز میکنم که خب هم سود کوتاهی بهش تعلق بگیره هم این شرط داشته باشه. یه نفر میگه نه من دوست دارم تو قرعه کشی شرکت کنم، یه پسنداز دارم. این نفر میگه نه من دست چک میخوام، جاری میره کار میکنه. اینه که شرایط هر فردی اونه که ایجاب میکنه نوع حسابش چی باشه. ولی آیا در بیزینس کردن نوع حساب مهمه یا اینکه شما بلد باشی بیزینس کنی؟ شما اگه بلد باشی بیزینس کنی دیگه فرق برده میکنه، با هر کدوم حسابا بالاخره کار میکنی. حالا شاید یه شرایطی ایجاب بکنه شما حتما دست چک داشته باشی، خب میری جاری رو میگیری، ولی اگه بلد نباشی از دست چک اصلا استفاده بکنی چه فایده داره بری حساب جاری بگیری؟ شما اصلا نمیدونی دست چک چی هست، چه کاربردی داره و تازه یه چک بی محل بکشی و در سرای بعدی برات ایجاد بکنه. اینجا هم دقیقاً همین جوره. شما وقتی الان بلد نیستید حالا چه فرق میکنه کدوم یکی از این حسابا رو بخواید برید افتتاح کنید با اون کار کنید؟ شما یه مدت با حساب استاندارد باز کار بکنی، وقتی اینو کامل یاد گرفتین در کنارش میان یه حساب دیگه هم تست میکنید. شما مثلا حساب استاندارد باز کردید، $500 داخلش گذاشتین، روزی مثلا $20 دارید در میارید، $30 دارید در میارید، $100 دارید در میارید، دیگه مطمئن شدید که دارید کار میکنید. خب حالا میرید یه حساب $100 دیگه هم باز میکنید، اونو کیا تست میکنید یا چیزای دیگه هم تست میکنید که ببینید کدوم اینا بهتر میتونه کار بکنه.
عرضم خدمتتون که ایشون نمیشن با اینکه دیروز روی نسخه بیسمبر میگن که ما حساب صندوقی باز بکنیم، که خب حالا انشالله در آینده شاید جزء برنامه باشه، چون الان بیشتر هدف ما اینجا بحث آموزش فارکس هستش. حالا بحثمون از بحث خارج نکنم، من نمیخوام حالا از بحث خارج بشیم. خانم نسرین گفتن البته خیلی ریسک بالایی داره ولی شما میتونید هم در خرید و فروش سود کنید، که بله همطور ریسکش هم خیلی زیاد هست. همونجور که ایشون گفتن شما اگه سرچ بکنید میبینید شاید 10% افراد خیلی خوب دارن تو فارکس دوستان کار میکنن، آدمایی که در فارکس موفق نیستند تعدادشون به مراتب بیشتر از کسانی که در فارکس موفقن. و دو سه امر هستش حالا ما بیشتر بهشون میپردازیم، در فارکس خیلی اهمیت داره. یکی پشتوانه مالی تونه. خب قطعا شما هر چقدر پشتوانه مالی بهتری داشته باشید اون حسابتون بسته نمیشه و بعدا قطعا حتی سعودی میشه اون کار میکنه برای شما دیگه، جواب میده. و یه مطلب خیلی مهم اینه که طمع نکنید. این کسانی که خیلی تو فارکس با مشکل مواجه میشن کسانی هستن که طمع زیاد میکنن. در فارکس شما اگه سودای کوچیک کوچیک بگیرید و برایندش یک سودی باشه، درها سیو سود بکنید، خیلی بهتره اینه که مثلا یه هوی بخوان یه سود خیلی کلان ببرید و بعدا خب سود خیلی کلان همانا در مقابلش ضرر خیلی کلان هم هست دیگه، بتونید بعدا با مشکل مواجه میشید. مثلا تتر هم میشه انتقال داد به آلپاری، بله ارزهای دیجیتال را میتونید هم به تاپ چنج انتقال بدید و بعد از اونجا به آلپاری، و فکر کنم خود آلپاری هم داشته باشه، ولی خب به تاپ چنج که میتونم حتما میتونید مراوده داشته باشید. حالا هم میتونید تتر ازش بگیرید، یعنی برعکسش شما پولتون رو میخواید مثلا بیت کوین بگیرید، تتر بگیرید، داره تو قسمت های تاپ چنج برید. و خب خوبی اینا دوستا اینه که هم آلپاری هم تاپ چنج جفتشون فارسی هن. یعنی الان خیلی از موارد رو بهتره که شما برید مطالعاتی بکنید، تو خود سایت ها تمام اینا رو براتون نوشته. ارسلام خدمتتون که خب حالا پیام ها هم خیلی زیاده، انشاءالله ما توی فرصت دیگه سعی میکنیم که بیشتر پیام ها رو بخونیم و جواب بدیم. حالا نمیخوام خیلی کلیپ طولانی بشه، به خاطر همین امروز به همین تعداد بسنده میکنیم. انشاءالله تا برنامه بعدی هم تمرین میکنید، و تمرین خیلی مهمه، تمرین کردن و دمو کار کردن خیلی خیلی اهمیت داره در پیشرفت شما. تا برنامه بعد خدا نگهدارتون باشه، لایک هم یادتون نره.